اهل کاشانم، روزگارم بد نیست. تکه نانی دارم، خورده هوشی، سر سوزن ذوقی. مادری دارم بهتر از برگ درخت، دوستانی بهتر از آب روان، و خدایی که در این نزدیکیست، لای این شبوها پای آن کاج بلند. روی آگاهی آب، روی قانون گیاه. من مسلمانم، قبله‌ام یک گل سرخ، جانمازم چشمه، مهرم نور. دشت سجاده من وضو با تپش پنجره ها میگیرم. در نمازم جریان دارد ماه، جریان دارد طیف. سنگ از پشت نمازم پیداست، همه ذرات نمازم متبلور شده است. من نمازم را وقتی میخوانم که اذانش را باد گفته باشد سر گلدسته سبز. من نمازم را پی تکبیرة الاحرام علف میخوانم، پی قد قامت موج. کعبم بر لب آب، کعبم زیر عقاقی هاست. کعبم مثل نسیم باغ به باغ می رود، شهر به شهر. حجر الاسود من روشنی باغچه است. اهل کاشانم، پیشم نقاشی است. گاه گاهی قفسی می سازم، با رنگ می فروشم به شما، تا به آواز شقایق که در آن زندانی است دل تنهایتان تازه شود. چه خیالی، چه خیالی، میدانم پرده‌ام بی جان است. خوب میدانم حوض نقاشی من بی ماهی است.